عاشقه پیش بیا تا کشمت در آغوش، رخت بکن تا که شویم هماغوش. می منم دائما از سکر عشق، جام بگیر از لب می بکن نوش. مست شو از این می ناب رایگان، عشق ببر با من مست پرخروش. آه از این ظاهر مفت باطن، جسم بهل لذت عمر بود توش. یاد مکن از غم و درد ایام، نوش شراب می کندت فراموش. مست همه لیک به خرابات ما، نیست می و ساقی و نی می فروش. حرف دراست از دل مستان شنو، گوش بگیر و به دلت بده گوش. حرف زدن مانع حال و عشق است، هیچ نگو لب به همون که خاموش. دیو منم وانه آری از عقل، عقل نخواه خسته ام از غم هوش. دل شو و با دل شدگان بیامیز، خوش خبر آنان به کار سروش. جسم نیم لیک تو مرا قالبی، من ز تو زیبا ز تو نقش منقوش. چند بگویم که خود ز مایی، 100 دفعه گفتم این را هم بذار روش. عشق نه آنست که ز بستر آید، عشق بود عاشقی خود به جوش. زنده ز عشق باش که این زندگی، زنده ز عشق است ز ما دوش به دوش. حال بگو مهر تویی این یا که من مهر تویی، لیک منت آبروش.